در ملاقات سه جانبه در آستانه امامعلی رحمان و صادر جباروف به هم دست ندادند. انتقال پناهجویان افغان از تاجیکستان به کانادا. تاجیکستان از مسابقات قهرمانی جهان عاید به جودو بدون مدال برگشت. امامعلی رحمان و صادر جباروف همراه پرزیدنت روسیه ولادیمیر پوتین در آستانه قزاقستان برای گفت و شنید سر یک میز نشستند ولی به همدیگر دست ندادند. این ملاقات که دیروز 13 اکتبر دایر شد، امامعلی رحمان و صادر جباروف در علاهیدگی با پوتین دستفشاری کردند ولی به همدیگر دست ندادند. از جزئیات این واخوری سه جانبه چیزی رسانه‌ای نشده است. دفترهای مطبوعاتی دستگاه رئیس جمهوری هر دو کشور تنها گفتند که در واخوری پس درهای بسته تعیین نشانه‌گذاری مرز بین دو کشور بحث شده است. جانب‌ها به موافقه رسیدند که مسئله‌های به میان آمده تنها با راه سیاسی دیپلماتی اینچنین توسط فعالگردانی کاری گروه‌های حکومتی و کارشناسان عاید به دمیلیتاسیا و دیمارکاسیا حل کرده شوند. از این پیش کرمل گفته بود ولادیمیر پوتین در آغاز مذاکرات تاجیکستان و قرقیزستان را شریکان مهم استراتژی روسیه نامیده است که در دایره سازمان‌های بین‌المللی همکاری تنگاتنگ دارند. اما پوتین درباره مرز چی گفته است و تا چه حد توانسته است برای حل قضیه تاثیرگذار باشد در خبرها چیزی گفته نشده است. خودی پوتین گفته که مسئله را پشت درهای بسته بررسی خواهند کرد. Хочу отметить, что и Кыргызстан, и Таджикистан относятся к нашим близким союзникам. Мы работаем в рамках международных организаций очень близко и, безусловно, являемся стратегическими партнерами. Достаточно сказать, что миллион граждан Кыргызстана живет, учится, работает в России, и 2 миллиона граждан Таджикистана также работает, живет в Российской Федерации. У нас очень близкие отношения по целому ряду направлений. Растет товарооборот примерно из одной и с другой стороной. Где-то примерно 45% рост в прошлом году и 20-30% рост за первые 7 месяцев текущего года. В общем, объем очень большой. И, конечно же, мы заинтересованы в том, чтобы такие условия для поступательного позитивного развития сохранялись, либо там, где это нужно, были созданы заново. Я очень рад нашей встрече в таком формате. Еще раз спасибо. Ну, давайте сейчас поговорим уже в закрытом режиме. Поблагодарим прессу за внимание к нашей встрече и сами поработаем. گفتنی است این نشست سه جانبه با خواسته رئیس جمهوری روسیه ولادیمیر پوتین برگزار شده است. این ملاقات نخستین رهبران تاجیکستان و قرقیزستان پس از درگیری روزهای 14-17 سپتامبر امسال در سرحد می باشد. دو طرف یکدیگر را به شروع مناقشه مسلحانه و تجاوز نظامی گناهکار می کنند. ظاهراً به عملی سازمان پیمانی امنیتی دست جمعی که هر دو کشور همسایه از آن امیدهای داشتند جانبها را دلسرد کرده است. در چند نزاع اخیر که بین دو کشور رخ داد و حتی جانب قرقیزستان رسما به این سازمان مراجعت کرد، سازمان پیمانی امنیتی دست جمعی جز پخش اظهارات و فراخوانی جانبها به خویشتنداری کار انجام نداد. کارشناسان بر این نظرند که روسیه نمیتواند نقش میانه رو در این بحث را اجرا کند، چون خودش بنابر گیر ماندن در جنگ اوکراین به میانه روها محتاج شده است. با گمان غالب به زودی چین و ترکیه و یا حتی اتحاد اروپا و آمریکا آمادگی خود را در میانه روی بین دو کشور قشاق آسیای میانه و کمک برای ختم مناقشه ها را اظهار خواهند کرد. انتقال پناهجویان افغان از تاجیکستان به کشورهای غربی ادامه دارد. 326 پناهجوی افغان با پرواز ویژه از تاجیکستان به کانادا انتقال یافتند. وزیر مهاجرت کانادا شان فریزر در صفحه توییتری خود نوشته است که شمار افغان‌هایی که تاکنون به کانادا رسیده‌اند 21700 نفر را تشکیل می‌دهند. کانادا سال گذشته اعلام کرد که 40000 افغان در معرض خطر را می‌پذیرد. این کشور 2 هفته پیش نیز 300 پناهجوی افغان را از تاجیکستان انتقال داده است. کانادا در ماه‌های اخیر روند انتقال پناهجویان افغان به این کشور را افزایش داده است.
شمار از شهروندان افغانستان که در پی روی کار آمدن طالبان مجبور به ترک کشورشان شده‌اند در کشورهای دیگری در انتظار انتقال به امریکا و اروپا هستند. یادآور می‌شویم که مقامات تاجیکستان تعداد پناهجویان افغان را زیاده از 15,000 نفر شمرده بودند. پس از اشغال کابل از سوی طالبان در ماه اوگوست امسال هزارها شهروند افغانستان به کشورهای دیگر از جمله تاجیکستان فرار کرده‌اند. تاجیکستان در مسابقات قهرمانی جهان آید به دوزیدو که از 5 تا 13 اکتبر سال جاری در شهر تاشکند پایتخت ازبکستان برگزار شد بدون مدال ماند. بنا به اطلاع کمیته ملی المپی تاجیکستان در مسابقات قهرمانی جهان آید به دوزیدو در تاشکند در مجموع 571 ورزشکار، 310 مرد و 261 زن از 82 کشور شرکت کردند. میان ورزشکاران تاجیک تیمور رحیموف در وزن بیش از 100 کیلوگرم نتیجه بهترین را کسب کرده مقام 5 را صاحب شده است. تیمور در نخستین قوه آزمایی بر نماینده اسلواکی مریوس فیزل پیروز شد. ورزشکاری تاجیک در 2 قوه آزمایی بعدی با پیروزی از جوزف تیرس از فرانسه و مین چانگ کیمی کره جنوبی قوی برآمد و به دور نیمه نهایی چمپیونات راه یافت. در دور نیمه نهایی تیمور رحیموف از ورزشکاری ژاپن تاتسورو سایتو و در مبارزه برای جای سوم از گورام توشیشویلی گورجی شکست خورده در نهایت در جای 5 قرار گرفت. تاجیکستان را در مسابقه قهرمانی جهان آید به دوزیدو امامعلی نورعلی، محمد رحیم سرخانوف، بهروز خواجه‌زاده، شادمان رضایف، سامان محمد بیکوف، کامرانشاه استاپریان، جهانگیر مجیدوف و ابوبکر اکابر نمایندگی کردند که چندان خوب هنرنمایی نکردند.